سلام دوستان، نیما اشکان هستم با ویدیوهای آموزشی نرم افزار کتیا در خدمتتونم. هدف اون از این آموزش ها این هستش که اون دسته از عزیزانی رو که با نرم افزار کتیا آشنایی ندارن یا کم کار کردن رو به سطح قابل قبولی برسونیم. به همین منظور آموزش ها رو با یک طراحی ساده تو محیط دوبعدی کتیا شروع میکنیم. از منوی استارت گزینه مکانیکال دیزاین محیط اسکچر رو یا هم محیط دوبعدی رو انتخاب میکنید. اولین پیامی که براتون ظاهر میشه رو شما بدون هیچ تغییراتی تیک Enable Hybrid Design خورده بدون هیچ تغییراتی تایید میکنید. وارد این صفحه میشید، یکی از صفحات عمودی YZ و یا ZX رو انتخاب میکنید و وارد محیط ترسیمه یا دوبعدی میشید. اولین کاری که باید بکنید یه نکته رو خدمتتون عرض کنم. برای عزیزانی که تازه میخوان با کتیا آشنایی پیدا کنن، شروع کنن کار کردن، فقط برای اون دسته عزیزانی که هنوز شروع نکردن و تازه میخوان از صفر یاد بگیرن، تمامی جعبه ابزارهایی رو که وجود داره در بغل، در این نوار بغل و پایین، به جز اون چند تایی رو که نیاز دارید که حالا من بهتون میگم کدوم هستش، توی ابتدای کار شما فقط به جعبه ابزار پروفایل، اپریشن و اسکچ تولز نیاز دارید و یه دونم ابزار کانسنتریت برای اندازه گذاری. همین جعبه ابزارها کافیه، بقیه رو شما میتونید ببندید و نیازی ندارید شلوغ باشه. میریم نقشه رو با هم دیگه بررسی میکنیم. اولین چیزی که باید از نقشه خونی شما متوجه بشید که این شکل نسبت به محور عمودی از مبدأ مختصات یعنی محور وای متقارن هست. یعنی اگر نصف کنید شکل رو می‌بینید که متقارن خواهد بود. چیزی که در ابتدای کار برای ترسیم شکل شروع می‌کنیم، 3 تا دایره کوچکتر با شعاع 20 داریم و یه دایره بزرگتر در مرکز 0 و 0 با شعاع 50. از جعبه ابزار پروفایل ابزار سیرکل رو فعال میکنیم. توجه داشته باشید برای اینکه بدونید از یک ابزار چندین بار استفاده کنید، کافی روی اون ابزار 2 بار کلیک کنید. وقتی که 2 بار کلیک کردید، نرم افزار بهتون این اجازه رو میده که هر چند باری که میخواید از اون ابزار استفاده کنید و بعد میرید مجددا روی اون ابزار کلیک میکنید تا غیر فعال بشه. از جعبه ابزار کانسنتریت ابزار کانسنتریت رو انتخاب میکنید برای اندازه گذاری. 2 بار روی اندازه میزنید. از این قسمت چون بر حسب شعاع هستن ما هم بر حسب شعاع میدیم. شما میتونید باز بیاید مثلا 25 بدید قطر رو که در واقع شعاع قطر رو 100 بدید که شعاع میشه 50. ولی اگر روی همون اندازه هایی که بر حسب شعاع هستش نقشه شما هم رو شعاع بذارید خب خیلی بهتره. سه تا اندازه رو گذاشتیم. کار بعدی که میکنیم همونطور که بهتون گفتم این شکل متقارن است، پس این دایره به همون فاصله از مرکز در سمت چپ شکل هم باید وجود داشته باشه. دایره رو انتخاب میکنیم. از جعبه ابزار اپریشن ابزار میرور رو انتخاب میکنیم. روی محوری که نسبت به اون میخوایم قرینش ایجاد بشه کلیک میکنیم. خب وارد نقشه میشیم. فاصله بین مرکز 2 دایره پایینی از همدیگه 100 و فاصله مرکز دایره بالا تا مرکز دایره پایینی فاصله مستقیم و عمودیشون 120. پس 100 و 120 هستش. مجددا ابزار کانسنتریت 2 تا مرکز فاصله رو 100 میکنیم. دوباره مرکز دایره پایینی مرکز دایره بالا. اینجا این نکته رو دقت کنید. کتیا به صورت پیش‌فرض همیشه میاد اون فاصله به صورت مستقیم رو بین 2 نقطه در نظر میگیره، یعنی کوتاه‌ترین فاصله رو.
شما فاصله عمودی بین این دوتا رو میخواید. برای اینکه بتونید فاصله عمودی رو به دست بیارید، تو حالتی که هنوز فاصله رو ثابت نکردید، من یک کار دیگه براتون انجام میدم. concentrate رو میزنید، مرکز دایره پایینی، مرکز دایره بالایی، هنوز ثابتش نکردید. در این حالتی که تکون میخوره، کلید راست موس رو یک بار میزنید، این تنظیمات رو بهتون میده. دو تا گزینه داریم که نوشته تنظیمات اندازه افقی و اندازه عمودی. ما ورتیکال رو میخوایم، میزنیم، این اندازه به صورت عمودی میشه و بعد روش کلیک میکنیم و 120 رو براش انتخاب میکنیم. نقشه میریم ببینیم بعد از اون باید چی رو ترسیم کنیم. سه تا دایره رو ترسیم کنیم، دایره بزرگتر کشیدیم. کاری که باید بکنیم، باید بیایم کمانهای بین دایره ها رو ایجاد کنیم. همونطور که شکل رو بهتون گفتم متقارن هستش، پس دو تا کمان بالای 20 و دو تا کمان پایینی 19 رو فقط یک طرف رو ایجاد میکنیم و بعد نسبت به محور عمودی در مبدأ مختصات میایم اونو قرینه میکنیم. یه دونه هم کمان داریم 100، پس شد 119 20. وارد جعبه ابزار اپریشن میشیم، ابزار کورنر. وقتی که ابزار کورنر، جعبه ابزار اپریشن رو شما فعال کنید، در ابزار اسکچ تولز حالتهای مختلفی رو که از این ابزار میتونید استفاده کنید فعال میشه. ما برای این رسم حالا جلوتر بهش میپردازیم که چه استفاده‌ای داره، ولی الان فقط به خاطر داشته باشید که حالت سومش نو تریم هست. ما این حالت رو میخوایم، یعنی این حالت یعنی که اون کورنری رو که ما میخوایم ایجاد میکنه، کمانی رو که میخوایم ایجاد میکنه، اما چیزی رو پاک نمیکنه. اجازه میده تا بعد خودمون تصمیم بگیریم چه قسمتی از شکل میخوایم پاک شه. قسمت بیرونی دایره پایین رو هم کلیک میکنیم، کمان رو میده. دو بار کلیک میکنیم تا برای چند بار استفاده فعال شه. قسمت بیرونی دو دایره و همینطور برای این دو دایره. اندازه کمان این ابزار رو غیر فعال میکنیم، اندازه رو میدیم. اندازه این کمان 100 19 و 20. مجددا میایم از ابزار میرور استفاده میکنیم برای قرینه کردن دو تا کمانی که توی شکل وجود داره. کلید کنترل رو میگیریم، روی دو تا کمان کلیک میکنیم، سلکت شدن، انتخاب شدن، ابزار میرور رو میزنیم، نسبت به محوری که میخوایم این اتفاق بیفته و میبینید که قرینه شد. الان همونطور که دارید میبینید شکل ما تکون میخوره، یعنی یک اندازه رو کم داره. یادتون باشه هر ترسیمی رو که شما توی نرم افزار کتیا تو محیط دو بعدی انجام میدید باید تماما به رنگ سبز رنگ در بیاد. وقتی یه شکل تماما به رنگ سبز رنگ در میاد، اصطلاحاً ما میگیم اون شکل فولی شده، اون ترسیم فولی شده. ببینیم چه اندازه رو کم گذاشتیم. اندازه عمودی رو گذاشتیم، اندازه افقی رو گذاشتیم، اندازه دایره همه گذاشته شده و همچنین اندازه کمانهای بیرونی. تنها اندازه‌ای که ما ندادیم اندازه 80 بین مرکز دایره ها یا همون کمان های بیرونی در بالای شکل هستش. وارد محیط کتیا میشیم، ابزار کانسنتریت، دو تا مرکز رو انتخاب و اندازه 80 رو انتخاب کنیم براش. همونطور که میبینید شکل به رنگ فولی در اومد. وارد ابزار، یعنی تنها کاری که الان مونده بکنیم با توجه به شکل، قسمت داخلی شکل باید پاک بشه. وارد جعبه ابزار اپریشن و از گزینه تریم جای فلشی رو داره، ابزارهای بیشتری رو میتونید باز کنید. فلش رو میزنید و ابزار کویک تریم یا پاکن رو فعال میکنید. شکل رو کمی زوم کنید، بزرگ کنید تا بتونید راحت‌تر تمام اون قسمت‌هایی رو که میخواید پاک کنید. و چون چند بار میخواید استفاده کنید، دو بار روی ابزار کلیک کنید، اون رو فعال کنید تا چند بار مجاز به استفاده از اون باشید. این شکلی بودش که
توی این نقشه بود و من براتون در نظر گرفتم. شکل تقریبا ساده ایه. یه بار دیگه هم ترسیمش رو مرور می‌کنیم. اول دایره به مرکز 50 در نقطه 0 و 0 کشیدیم. دایره 20 و دایره 20 پایینی و بالایی رو رد کردیم. دایره پایینی رو با استفاده از ابزار میرور در جعب ابزار اپریشن قرینه کردیم. فاصله 100 بین مرکز دایره پایینی و مرکز دایره بالا و پایین 120 رو دادیم. کمانهای 20، 19 و 100 رو با استفاده از ابزار کورنر و حالت نوترین اومدیم کمانها رو زدیم. دو تا کمان بالایی رو با استفاده از ابزار میرور در جعب ابزار اپریشن قرینه کردیم نسبت به محور عمودی و بعد اندازه 100، 19 و 20 رو که به کمانها دادیم. در آخر هم که فاصله 80 بین مرکز دو دایره یا کمان بیرونی رو دادیم تا شکل بشه به حالت فولی یا کاملا سبز رنگ در اومد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه از ویدیو خوشتون اومده حتما لایک کنید، ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید، سابسکرایب کنید و اون زنگوله قرمز پایین رو فشار بدید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید ما مطلع میشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.